یک شب مجنون نمازش را شکست، بی وضو در کوچه لیلا نشست. عشق آن شب مستش کرده بود، فارغ از جام الستش کرده بود. سجده زد بر لب درگاه او، پر ز لیلا شد دل پر آی او. گفت یارب از چه خارم کرده ای، بر صلیب عشق دارم کرده ای. جام لیلا را به دستم داده ای، و اندر این بازی شکستم داده ای. نشتر عشقش به جانم میزنی، دردم از لیلاست آنم میزنی. خستم زین عشق دلخونم مکن، من که مجنونم تو مجنونم مکن. مرد این بازی چه دیگر نیستم، این تو و لیلای تو من نیستم. گفت ای دیوانه لیلایت منم، در رگ پیدا و پنهانت منم. سالها با جور لیلا ساختی، من کنارت بودم و نشناختی. عشق لیلا در دلت انداختم، صد قمار عشق یک جا باختم. دیگهش نمیخونم. خلاصه میگه بود که من به کنارت بودم نشناختی. خدا کنار ما عزیزای دل، قرار نیست خود از دست بدیم، این قوت باید داشته باشیم. بنابراین اولین اصل توکل به خدا، اولین گام، مهمترین گام موفقیت خود به خدا سپردن است.